نظری. شعر از استاد بازار صابی. هرچی او از مال دنیا داد، خیطه‌ای بلخ و بخارا داد، سنتی بالای و دیوان داد، تختی سامان داد. دشمنی دانشگدایش دانشی سینا گرفت، دشمنی به سنتش دیوانی مولانا گرفت، دشمنی صنعت فروشش صنعتی بیزاد بود، دشمنی به خانه اش در خانه او جا گرفت. داد او از دست گرزی رستم و سهراب را، بربران ناتوانی را توانا کرد او، نام خود را همچو گور رودکی از یاد برد، قاتلان خویش را مشهور دنیا کرد او. قامتی کوتاه منقیر از منار کله اهل خراسان شد بلند، پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. خلق تاجیک، خلق ارمان، آب در چشم چون یتیمان، در لبش خشم چون اسیران، از وطن تا بر کفن، هر بود و نابوده که بود بر کفن تل بود، وطن تلبنده ها بخشید و داد. لیک لفظی مادرش همچو نام مادرش در زبان و در دهانش ماند. هر سخن با شیر مادر سخت شد، در استخوانش ماند. خود به خود در گوشه خاکی دیار، از جدایی از غریبی او گریست و گریه ها بر آبشاران یاد داد. رودها را رودکی خوان کرد او، بادها را انوری خوان کرد او. در سرایش تاجیک از بختی نگون، هرچی با گبر مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است. تا زبان دارد وطن دار است او، تا زبان دارد بسیار است او.